لا يزول، يا من له ثناء لا يحصى، يا من له جلال لا يكيف، يا من له كمال لا يدرك، يا من له القضاء لا يرد، يا من له صفات لا تبدل، يا من له نعوت لا تغير. سبحانك يا لا اله الا انت الموت. میمیرم و زنده میشم وقتی تو بین بستری، ای بستری بیمار من خیلی شبیه مادری. میمیرم و زنده میشم وقتی تو بین بستری، ای بستری بیمار من خیلی شبیه مادری. چیزی نمیگی ولی من میفهمم از عمق نگات، چون نداری معلومه است لرزش دستام و صدات. من امشب رو تا صبح بابا میگیرم برات قرآن رو سر. چرا چشمات شده خیره؟ مگه فاطمه اومده پشت در؟ نظر قلب من آتیش بمون جون زینب بابا حیدر. آه و ویلا، و ویلا، و ویلا، و ویلا، و ویلا، و ویلا، و ویلا. آی جون دستا همه بیاد بالا. آه و ویلا، جانم به چه قشنگ جلسه. میمیرم و زنده میشم وقتی تو بین بستری، ای بستری بیمار من خیلی شبیه مادری. چیزی نمیگی ولی من میفهمم از عمق نگات، چون نداری معلوم است لرزش دستا و صدات. من امشب رو تا صبح بابا میگیرم برات قرآن رو سر. چرا چشمات شده خیره؟ مگه فاطمه اومده پشت در؟ نظر قلب من آتیش بمون جون زینب بابا حیدر. آه و ویلا، و ویلا. جان خوام گریه کنی سینه بزنی. عقبی هم دستشونو بیارم بالا. و ویلا، و ویلا. آی جونم یاد مدینه میکنی این لحظه های آخری. مادر که افتاد رو زمین دیدم شکست بال و پری. انگاری دیروز بود بابا غرور مردونت شکست. انگاری دیروز بود بابا غرور مردونت شکست. جلو چشم منو حسین دیدم که دستاتو میبست. تو افتادی من افتادم، تو افتادی